این وسیله هم میتونه عرابه مرگ باشه، هم میتونه مایه راحتی و رفاه. در تاریخ 8 اردیبهشت 87 فریمبرز مرادی، یکی از بهترین فوتبالیست های تیم ملی که برای سرویس این وسیله به پشت بام رفته بود، آب و برق قاطی میکنه و در دم جونش رو میگیره. کدوم تابستون بوده که 10 حادثه به خاطر این کولرهای آبی جون مردم رو نگرفته باشه؟ این کلیپ رو من فقط به خاطر انسانیت یادآوری میکنم. دوست عزیز، برای تعویض پمپ و پوشال و آب و سرویس اون یا از افراد متخصص استفاده کن، یا حداقل برق خونه رو قطع کن. خیلی باید مواظب باشی، چون کولرهای آبی با ترکیب آب و برق و چاشنی ارتفاع اصلاً با کسی شوخی ندارن، حتی اگه تو یه ورزشکار قوی باشی. این پستو تو هم به خاطر انسانیت حداقل برای 10 نفر بفرست. شاید تابستون امسال تو ناجی یک انسان شدی.